سلام دوستان عزیز، بازم خوش اومدین به برنامه تکنولوژی معلوماتی از چنل بابا خان آرمانی. امید که صحتمند بوده باشین. ما در این برنامه در رابطه با سامسونگ گلکسی که جدید به بازار عرضه شده بحث میکنیم. یعنی بحث ما روی سامسونگ طبق وعده‌ای که در گذشته داده بود از گلکسی S20 FE با طراحی مشابه با دیگر محصولات گلکسی S20, S20 Plus و S20 Ultra رونمایی کرد. امید است که برنامه خوشتون بیا. اگر برنامه خوشتون آمد، برنامه ما را لایک کرده و در قسمت کامنت نظریاتتون را بنویسید. و همچنان اگر میخواهید با ما دوست باشید، رفیق باشید و همراه باشید، چنل ما را سابسکرایب کرده و زنگوله را فشار دهید. میریم به ادامه برنامه. سامسونگ در نیمه اول سال جاری میلادی 2020 از گوشی گلکسی S20, S20 Plus و S20 Ultra رونمایی کرد و حالا پس از گذشت چندین ماه از ورود آنها به بازار، این کمپانی جدیدترین عضو خانواده این را معرفی کرده است. گلکسی S20 FE برخی از ویژگی‌های اعضای خانواده خود را به ارث برده و البته تفاوت‌هایی با آنها نیز دارند. این گوشی هوشمند سامسونگ به یک صفحه نمایش 6.5 اینچی مجهز شده که در مرکز بخش بالایی آن یک حفره برای میزبانی دوربین سلفی 32 مگاپیکسلی با دریچه دیافراگم 2.2F، زاویه دید 80 درجه و اندازه پیکسل 8 میکرومتر به چشم می‌خورد. این پنل آملود با رزولوشن فول اچ دی پلاس مانند دیگر اعضای این خانواده رفرش رایت 120 هرتز دارد. روی پنل پشت سر این گوشی هوشمند شاهد قرارگیری دوربین اصلی سگانه با سنسور اصلی 12 مگاپیکسلی با دریچه دیافراگم 1.8F و لرزشگر ابتکال هستیم که از قابلیت فوکس خودکار دوال پیکسل بهره می‌برد. گلکسی S20 FE با ابعادی که روی اسکرین ویدیو ذکر کردیم در میان گلکسی S20 و S20 Plus قرار می گیرد. با این حال با وزن 193 گرامی خود سنگین تر از دیگر برادران خود می باشد.
جدیدترین گوشی هوشمند سامسونگ از شبکه 5G یا 5 گیگابایت پشتیبانی می کند و در دو نسخه با پردازنده های متفاوت وارد بازار می گردد. این محصول از سیستم عامل پیشفرض اندروید 10 بهره میبرد و سامسونگ تا سه نسخه بعدی اندروید برای کاربران آن منتشر خواهد کرد. از دیگر ویژگی های گلکسی S20 FE می توان با سنسور اثر انگشت زیر نمایشگر پشتیبانی از استاندارد IP68 برای مقاومت در برابر نفوذ آب و گرد و غبار، شتاب سنج، سنسور ژیروسکوپ، سنسور مجاورت و سنسور نور محیط اشاره کرد. گلکسی S20 FE در نسخه‌های مختلف مجهز به 6 الی 8 گیگابایت رم از نوع LPDDDR5 و 128 الی 256 گیگابایت حافظه داخلی در اختیار خریداران قرار می‌گیرد که می‌توان در آن از کارت حافظه نیز استفاده کرد. در مدل دو سیم کارت می‌توان از سیم کارت دوم یا کارت حافظه استفاده کرد و امکان استفاده همزمان از آن وجود ندارد. سامسونگ برای این محصول خود یک باتری 4500 میلی امپیر ساعتی با قابلیت پشتیبانی از فناوری شارژ سریع 25 واتی و شارژ بی سیم سریع و معکوس در نظر گرفته است.
این گوشی هوشمند با قیمت 649 یورو و 699 یورو با رنگ‌های مختلف همانند قرمز، نارنجی، بنفش، سبز، آبی و سفید وارد بازار خواهد شد.